پول کل مردم افغانستان امریکا بانک کرده، کل مردم حال در غریبی شروع کرده. چی کنیم دیگه؟ امی باعث شده که پدرم کار کرده نتانه، کل مردم کار کرده نتانه، غریبی نتانه، تا کلگی نمیتانه غریبی کنه. بچه مکتب خود دایم مکتب خود میخوان، دو جای کورس میخوان. این دیگه مجبور شدیم که مثلا سر خانواده تاثیر بذاره. ما کارگر برای کارگر تنخواه نتیم، این را بیاریم جاگزین جای از او جاگزین کنیم که مگر که از این نبیه کتیم مجبوریم کارگر بگیریم روز 400 یا 500 کارم نباشه، ما از کجا بتونم برای از اون. این بچه ما که کتیم همکاری میکنه. اگر زورگویی نباشه چی کار داده پیسه ما؟ مثلا $1 100 افغانی شده. این تاثیر اونمو پیسه که منجمد شده بند انداخته دینو زورگویی از او است.